ندارم. کاری مرد ببین. میشه زحمت درست کنم. هر کدوم بگی.
چیکار کنم باشه دیگه. I didn't even want to adjust your tree. یا زهرا شد. از اونه که تیغاش مکنده
ببینید میتونم دیگه بعد آغازه حالا اینو گذاشته رفته باید بریم نه این طرفش این طرفش آب امام حسین خواستم شما بشه الله رو